نچه ما اسماعیل فرار نچه بکن ما اسماعیل خب مریض میخوام این نکن برو فونگرمونمو برا اگر خود مرتب شو کنم دوباره مرتب شو کنم برو نه تا تری برو نام اسماعیل پیدا کنی اسماعیل ساش خان این رفتن حافظم کنه بزناش اسماعیل کلا آوردیم نمیش تین دیمیش آتوسات کوری ایسا اگر زمانی که کوری رفی خدا شکر چرا تو ساله کاشی در رازی تر بیام سیش بودم ساعت ما تو سانه دی خدایا شکر خدایا هزار مرتبه شکر خدایا واقعا دعایدم جواب داد حتی ما تو سانه دی اون سالمی خدایا همین به زونال خوشبخت آبون به عشقشون برسه می هیچ وقت باورم نیابی شاد تو صاحب حرف لزه سینمی دست تلاشگی نداشت میونه سون چهار تو صاحب بگوین یه حرف نیزه خدایا بازم شوشه آیپراتور واقعا به تم ممنون آنچه من همیشه رایت پشت میبینی امیدوارم بتونم یه روزی تمام زحمات دستید جبران کنم انجام وظیفه بود آقا اسماعیل واقعا بهترین رفیقی که داشتم داخل این همه به تمام وجود آمد تشکر کنم امیدوارم که بتونم یه روزی سید جبران کنم خیلی ممنون در این جزاره دوم نمکور واقعا تای دلم یه خوشحالی عجیبی دارم که تو سال دیگه بغل شیرم سالمی چقدر ضعیف خدا قسم ای تقاس ای کارش رو باید پس بده نیلم که یه دقیقه روز خوش ببینه نیلم که به او چیزی که خوانده است باید کاریش بکنم که مثل بردیار زندگی کنم کاشن سریعتر بتونم بیام آزاده چون واقعا داخل این مدت خیلی اذیت آبیری خیلی زرد چشیری واقعا اون چی هیچ وقت دست و تلاش نیم میدارم که تا آخرین لحظه بتونم یه کاری کنم که تو خوشحالی مطمئن بام نمیتونی خدایا خود کمی چی مال تازه میگی خوبی؟ خبر؟ مجی تغییبه چی؟
نه دوشنه ترسم بیا مریض بیا رفتم دکتر چی کنی؟ تاریخ خبر خشی در نسی سال پیدا چه دست رای؟ بیشتر استفاده در ردیف رفتم یه چیز انجام زی رفتم آتسان دیر راست؟ خدا را شد چطور بی خوبی حالش خوبی؟ ضعیف آبی بیزد خدا را شد چه سلامت بی خدا را شد چه دیرش خیلی خوشحالم بریم اسمایی ضعیف آبی بی بعدشم خیلی باش بد رفتاری چردن بردنش بیاد زای سردی خرابی اما گفتش ولی بریمش زای خوب امروز خواستیم تن ببینیش و بریمش خدا را شد چه دیرش خیلی واقعا ضعیف. خیلی خوشحالم هیچ خبری بهتری خوشحالم نیچ گفتن چه نه چه آرادش کنی؟ 10 تا آدم موری آدم را میوه رفیق کوروش رفیقی چرون اوی کنم همون زنگم زنگم افتادن اسمع ما یک کاری کنی و یه را بشی رازشون انتاو آتوسان آزاد کن مطمئنم که آزاد شکلی حتما مطمئنم که یه را بشی حسو که تیم آتوسان دستشون رو زاد کن خیلی خوشحالم مشکل اینه چطور آزادش کنی همونطور که لشتن ببینی ایش همونطور که هزنگ بزنه حتما نه یه این یه راه تیخان میشه اینا یه تیخان یه آزادش کن تیخان آبروی خانه بره خان خلیفم خان خان تا چه قرار نفهمه خانم به کاری کنم چه خان بفهمه کاری کنم چه خان بفهمه ولی کاری نیکنم که آتوس آبی افته دست خان بفهمه چیخ آب روشو بره اینجا تو سالی افت دست خان تا دست داشته راست اسم باید خمو آزادش کنم آتوس آبا رو بیفته دست خان و دست گردنش سیخمون راحت داره دوباره راحت داره بیاد تیمی ولی باید قبل از هر چیزی خانه راضی کنیم با بفهمی چی کورش بودش باور نیکنه با بفهمی چی خمویت خبری بهش نالی بفهمی چه داخلی کار اصلا خموز بخواد تیلا اینطوری خودم رو اعتماد بکن باور نیکنه هر کاری کردم باور نشه زهر اومد میونه 27 سال یک قسم کردم خدا هزار تا قسم سیش خردم باور نشه باید به دلیلی به یه راهی حتما رازش کنی آخرش باید بفهم خوش نیفهمه اونه ده عقل بسرش نی پیره خیلی خوشحالم که اسماعیل و عطوسانه دی مطمئنم که تر آزادش کنی
کاش خانده کوتاه بیاد. خانده حرف اسماعیل باور کنه. خانده اصل طریقی باش بفهمونیم چه چی دار بسانه تیماد زیره. بی ما از خبری باش نه. هیچ وقت باور نکنه. برنامه خب معلوم دویمون زیاد نیم ولی بهترین دستپخت بیشتر اسماعیل کار که شاید انجام میدید بقیه زمین هم چمچمه به فکری افتاد چم بقیه هم مثل شا همین راتون ادامه ایدن مطمئن بود ایشا آغاز شده امیدوارم شد دولت با کمشش ارتباط پیدا کنه این خانه بزن نظامی ایستنه آقا ایشه گوش اکمل همینطوری بود چم یه مدت در تو بگذار زیاد مردم قدیمه دید که بخوان و زور آقا اصلا تعذیبی کنه خان بیا بگو آقا هر چه چیزی چیخوا با هر چه اروسی کنه اما هر چی مو گفت آقا دوستو بهتر گوشش ایجا من
اگه که مجموع نکنه جمله هم دوستش داره ولی باید کار همه وقت میتونه خراب بشه. به طاقت نه برای مدینا تو صاحب جدی تا این یه خورده جا میکن تا هم دعا بکنم تا من یه بخیرم دست رو شروع بود اسماعیل تراشر فیلم کالتون ناری ببرسن زبان هم سلام سکزدار اسماعیل تراشر بگو اصلا من اسماعیل تک فرار نکه من اسماعیل تک فرار نکه بگو بخواه اسماعیل بدونم یه زای میرو قایم کردی تراشر هر روز خیلی همین نمیاد اسماعیل ما اون فیلم نکشید زفر اسماعیل اون فیلم انجاش تو علی تمیز نداشتیم می‌کردن اسماعیل یعنی قایم میبونه تو اینجا قایم بشه تراشر برسن زفر برو سرم جنن زفر حال حسول نارد خود برسن سکزدار اسماعیل تیم فرار کرده خانه یه بلای سر میاره اسماعیل تراشر خواستم راهه بود که اسماعیل فرار نکه اسماعیل تراشر برم ویلکو یه دیتی نیست تا خوش با زینبه ویلکو اسماعیل کور قایم زفر کرده سیدو خطه ببینی چیزی هیچ خبری نی حال حسول نار بزن کنم ما خون مریض میخوام این نکن برو فون برمونمون برم اگر به خود اطمینان داری که اسماعیل نیست زده تیره ایگم نره زفر اسماعیل نه اگه اسماعیل بیلش تیر قاطر کنی بیار مرا برم زفر رو زارا بیار مرا آن بیاره بید این نره اسماعیل بیا برو زفر تا واسه که د تمیزیه تیگم اسماعیل تراشر برو زفر سیکو زفر سهر دقیقه اسماعیل کن اسماعیل تراشر و اونه تونه دوباره بزنه خب برو سیکو هر چند بزنه دوباره مرتب شو کنم برو نه تا تری برو نه اسماعیل پیدا کنی اسماعیل تراشر دوباره ناش اسماعیل بازاری تو باید اسماعیل خیلی دیدم سی اسماعیل صبح رفت او بهش نمیستون چی خواد بدن استر میارن یعنی تو دیدی اسماعیل صبح که من چی کرده نه اینجا برای بوری تعریف خان بدیش اسماعیل تراشر دید سیکو زفر بیا برو سر و ظهور خوش و دیگم بیا برو سر کار نه که برای خاش کافته بکنم گم هر روز یعنی مزامی بود برای خان من فرستا که برای زران زیاد که گوی اسماعیل کل قایم شد خب بیا خیلی با هم برای خان گم هر روز یعنی از یه دیگه نامه برای داخل کوفی آمون من دیر اسماعیل جرمه داخل خونه رو تشو گردی سیکی شاد کلن همه تو نشه دارین اسماعیل لیلان دونه آتوسا کرون رفته آتوسا ایمایه بدون اسم آتوسا کورون نیومه میری چیشه هر روز هیدین نظام موابون آتوسا بدبختم یه بار از خدا بیخبر لس کورش دزیرم بردن شه ایمان خبری رش ناری اگه ما خبرش داشتیم آتوسا تا استایلان نزاد دیدی دیدشیم مسیجا دست نیدیم سر دست بیه بگو آتوسا کورون اسماعیل کورونه اوه برای خان از این تیگان این کار فایده ناری برای بدر تا من از چی ترسم بیا برای تمام تفهمم تفهم رفتن آی بوسی تو هر دفعه بیا شام اختیار سید تخاگون تخانه تیدگون اون توی تیدگون ما تخانه همین حرف بزن هم زابرم ما همین حرف بزنیم ما نسیجا نیستم که در رو بود باش بگم را سید اسماعیل دب قرار چیزی اگر بینیمش داره بیانی
هر کسی یا یه بلا به سر شارم که نتونه بکنه اتکال فقط بفهم اسماعیل چی سیکو زفر باید دوباره خبر استخان سیچه هر چی تیگون محلی دیگه برای تخان خان که برای زران وردا بیونن چار چرا دست من بدیه چه بخوام سیتا خانه ازم تو سر دستت بری تا هم دونی اسماعیل کنی نه آتوسا کنی میخیسی بیا بیا یالا سلام سلام سافر دوباره کار خالی من دوباره رای درا نبودی کیا بودی خان زرا قایم شرد و نیگم درا خبرش داره زرا زای آتوسا اسماعیل هر چه خان این زفر حفظی هم بونه بزرگانش اسماعیل شو دوران نایم رمادین اسماعیل جرم هر روز یان زرا سکنو با دستور خانه یانتونه یارم اینو تا وقت گفتم تا تو دای اسماعیل و آتوسانه نشوننی باید دلیل کنم خان ادیمه za آتوسانه بلد بیل مسی اسماعیلی گفتمش تو بلایی شد گفتش بلایی دا خان سکو سکو اون روزی که دفعه بعد گفتم درم باز نکنی نون نری و یو که دوباره ولی با زن که ضربت که ولی ساعت فرار که من ولی اونو درم باز نکنی خان دلم سی صوت خواستم یه تا اوبیمش نمیستم که خواهی بدم بله من دونستم گفتم یه نقشه کشه زفر نکنی تا ما بخوام برگردم بیامونی اونه تو اونون بدی و اسماعیل بذار تا دلیل بود تا همه زیر مرکب بده تا رای نون آوردی ده که بهش پرابی باز و حساب باید بس اتنازه از دو فلان چرا ببین حالا اصول ما یکیش دیمو بی آن هر دیس فلاریه خانسی چه باور میکنی؟ چطوری باور بگون که آتوسات امانی سو کورش برده؟ خب چطوری باور کنم خب تو به کورش هم بگی بیاوش بازویی کورش کن همه هر لحظه گفت ما آزرا کودش من نوردی بوده با اسماعیل میره تخان کورش یعنی فقط ایگه نبا ایره همین کورش یعنی چیزی زنده بدین جا آتوسانه دویده یا الکی یا اصل ابدا یا خرافاتی که تسیمال کنی تو خود همه جای اسماعیل و آتوسان تو بلدی سر ضعیف و مشمرده ای که اصلا من نبلدم ولی آدم تو کنم من ایده در و در تو کنم خانه دیمه جا آتوسانه این قدر اذیتت کنم که خود بیا بگو خان فلانه جای خان سیکو حتی که من ارزیت بکنیم جا آتوسانه بلند نیست آخرش چه کوروش آتوسانه تیمادو زیبا آخرش میخوام دونم چه اشا کنم ایشا بریسه اصلا این روزخانه و گوه کشیدی خط اسماعیل واقعا افراد به دلزونی رندم حالا آتوسا بگردم همین چیزی فقط هر روز جانته میگن آتوسا کن اگه واقعی فرنده باید اینه دقیق دونه که تو آتوسانه چوشیدی با اسماعیل اینه دقیق دونه آخر عاقبت که در وقت نگرفتی اگه یعنی باربندی میمه این روزهای کلم را سهرا که باید بکنم این ایستیت فر تا آدرس دقیق 30 سربازک بوی تا برن اسماعیل بجه بیان ما آتوس خان اسماعیل پیشا بیشا زندانیش کردیم سیزی من میخیلی من زندانیش شدم من زندانیش شدم چه وقت بیاره این زعفر بینی زعفر مو باشی کن ایشا سربازک منی من هر دستوری تو عمل کنی اینه بر علیه من عملی کنه الان اسماعیل باید نیست الان نیست 10 سال میده خان بیا کوتا بیا گفتم اسماعیل یاد من این هونه دوباره یک تلکی تینه دوباره ایشان ازن فرار میکنه ایشان گفتید نه ما حواس باش بیارش من با تو نگفتم برای من روستایل دقیق بگردی چه بینه جای آتوسا اسماعیل کوره نه خان این زرا و همه چی خبردار میخوام خان سیده چی برای من کوره بگرد زرا دونم اسماعیل کوره نه آتوسا کوره فقط میخواستی خمود خان اینا نیخواهشونه بول مزامت تا فقط هی پیریدیشون نه فقط هیله چیان زرا سیکو تو اگر دونی که
جای اسماعیل و آتوسان بلدید سی تا که اذیتی گیری خان سی با هم بگو آیا انعامی خوبیه میده به خان من دیگه میگم بیا آتوسات کوروشه میخوام بگم خود دیرم کوروشه که پول آورده نمیش پین نمیش آتوسات کوروشه ایشا اگر زمانی که کوروش را پیش تلا دو اینا مبود ایشا که تلا بردی دینه کوروش اینه جلده آتوزان دین اصلا کوروش همین الان چیزی که من باور نگیری و سعی من گفتی من باور نیچردی ایما کوروش آوردی میره بازجویی شدیم کوروش اصل اولا این حرفت درویه اسماعیل هم اون زمانه میبین یه من اصلا اسماعیل شاگرد من نیست داشتم اسماعیل بیامونم من اصلا تلویزیون من اصلا تا اولین بار میچیته نبینم خط دریتا خان کوروش مطمئن بود که یا راست شد اصل اولا کوروش دهنده بلا واسه شد ببین تمام بلان ایشا بر سر ما اولی من روستا تمام مردم عوضی و ما برای چیزی جشن من روستایان گفتین که بر علی خان شورش کنین گوش خان نجرین خان و زوری خان دواره نبده و بچیان ما اگر مثلا نگویم چه فلانی دو فلانی نبیستونه خب تمام دوار هم یاسته ولی خب باید ازدواج کنه برن دنبال کار شو برن دنبال کار زندگی شو خان سیکو خواهشت بگیرم یا برای کوروش در تا آتوسانه بیار بدون خان کورش من هر لحظه بگو بفرستم یایو خب نه بیاری نه بهش بازویی که بوش داخل سیاست داخلش اعتراف کنیم که آتوسان اصل اولا این حرفت چی خود خوبه خب وقتی این کار میگی این حرفت چی خود خوبه بس ما حرفشان رو باور کنیم یه بار حرفی من گوش میدم اصل اولا این قدر ما برفریشا گوش گرفتم این قدر منه بیا برو کردین اصلا میگوز سر حرفشان صاحب ما اصلا الان اعتمادم به دفتر ندارم که باشیگم دفتر بر علیه من رفتار نکنی برای در باز کنی اونون بلی چی اسماعیل و گفته تیشنهی که هی داد بیداری که دفترم دوباره وزیرسوزی بود داشت تا این بلان برسن به دوباره اوه علیه ما الان باید دفتر کنم من این 30 سال تا اسماعیل بیا و دارش برسه و ایگم دفتر او نرین تا یه وقت بجره چندتر بار بند میمین این روستا دنبالی ما بلندا بود خان آبروتونه با اینا جاتوسان بزیرن تو بیا یا بالا حرفی من گوش میشه خود اگر میخواست آبروی منه بوره تو اومه ای رو با اسماعیل چه همه آهنگی چدین آتوزان را شید تیمی فرار چدین آتوسان خوش شد اگه آتوسان میخواستی ما هیچ وقتی کار انجام میده صبح تا صبح بر علی میومن گوشی خوندین که آتوسان بودی خواه و زور منه صادقی خواه زندگی تا خراب کنه و ای خواه هیچ تا شامون گوشش خوندین تا یه هم خان من دونو که اسماعیل من همین روستا تکون نخرده همیرونه جرم یارم خب تا اگر دونی من این روستای سیسینه ری دنبالش سیسینه ری تا سر بازار داری بری بگری بغل بسته بیاریش تا بکنه میبینی 30 سال منم آتوسا کورینه خان هرچی اسماعیل هم بجری بیارید فایده ناره فقط با آتوسان رو پیدا کنید آتوسان آخرش پیدا کنم الان دوش رهبر من اون روستای اومد آقا ما فهمیدیم که دویت فرار کرده گفتم نه برای او رو بر علیه ما شورش نکنیم نگون ولی بگید آتوسا هم میرونیم ما تا همه زیاد آتوسا رو جورم یارم و سه بچه آتوسانه وردم بانج مردم میکنیم میایگم آقا یه دوار ما که گفتین فرار کرده ویلن که به دست برده اگر این سرباز بیرنه باید اسماعیل بیاره کنیم من این 30 سال نیاره کنیش من این 30 سال که زهرا بین من این روستا نیتونم زن اذیت کنم یا بکنمش بزنیم وظیفه هم انده کنه باید بکنم این 30 سال ولی آزاد هم نیکنم تا اسماعیل هر جایه بخواه بجا بیاد ولی خب هر چی که شمیدم اصلا سربادر هم میخوام بود فقط 30 خون بگو که جای آتوسا و اسماعیل کوریدیم خانسه من بخاطری که آتوسان پیدا کنم حتی طلای من دام اسماعیل تا برای آتوسان پیدا کنیم بیاره ولی کوروش داشت نشون نداد این حرف این حرف خود خوبه اگر اسماعیل خب باشد اگر اسماعیل رو به طلای نبرده چلک بازی هم کرده نه خود بردم اصلا خوندم شد کوره اینه نبرد دوباره اطلاعی رو برد 30 خرجشو و بفروش 30 خرجشو یه درویه نه خواهم نه باور کن ما خون طلا رو با دست ما برون اصل ابدا باور میکنم که تو این کار رو انجام بدی همون میدم که اونم که تو کوروش میری بی کوروش رام دیرو چی نبارده خدمه خدا بیارده هیچ وقت دست تو آتوسان میره
خب همون زمان سیست همه نوالشی و خب بگوش تا کورش هم که زندان نه کورش اصلا ایره گوش در هم اصلا که نمیشانسه اسماعیل نیشانسه اینه فقط دارن دنبال من تومت دیدنه که تو منه بکنی از زنگی خان بچه ما کور دست خود آکسان نامه باز کنه کوری رو بده سر چی دام خب تو علکی رفتی تو دادشی تو علکی رفتی باید یو میکه محکام به سرباز بفرستم دنبال تو تا اون جایی که کورش ها بگرفتن که ما باور بکنیم که راست ولی الان هیچ باور نیست خان خیلی مادر ایشا تو دست یکی شاید من میترم ولی شاید خود تو با کورش دست یکی کرده بود نه خانی ما با کورش چرا؟ ایشا با مثلا ما کار با کورش نه خب فعلا حالا برای آزادی برای فعلا برای حالا کاری از برای رو میگن میلو فعلا آن رو جسد برای شونه برای ولی جای آتوفان و اسماعیل از شیرینه برای سلامت سربازان از جسد بکنه برای فعلا برای دنبال کاره برای اینه همه خیلی تمام بر تمامش چلج بچینه حیانیگان کورش که نخشو جای آتوسانه بود اسماعیل بلدنه ولی خب حالا تا خوب اذیت تو بکنم خود تو آخرش ای فهمی که چه خبره